آهای اهل محل، بیاین بیرون. کجا هستین؟ آهای کسی خونه نیست؟ چرا اینقدر جو ساکته؟ آهای وای دختر، نکنه تو دیوونه شدی؟ همین که اومدی سر و صدا رو انداختی، عقلتو از دست دادی؟ مامان، عقل شما میره وقتی در مورد شاهکار من بفهمید. شیرین، باز چی کار کردی؟ لگد زدم و اومدم. 100 بار گفتم از دست و پا درست استفاده کن. نه با کسی دعوا نکردم، بلکه لگد به پیشنهاد مدرسه زدم و اومدم. اونم پیشنهاد مالزی رفتن و سرپرست شدن مدارس. دختر جون، این که پیشنهاد خیلی خوبی بوده. یعنی چی؟ احساسات شمام که زیر صفره. مگه میتونم تنها بذارمتون؟ نه، باید قبول میکردی. به